خصوصیت به ظاهر ناسازگار، این سه خصوصیت در امیرالمؤمنین در حالات اون بزرگوار مشهوده. هم انسان مقتدری است، هم در عین حال مظلوم است، هم در حوادث گوناگون پیروز نهایی است. همین سه خصوصیت در امام راحل جمع شده بود. توانست حکومت وراستی را بعد از 2000 سال از اریکه قدرت به زیر بکشد. توانست طراحان جنگ تحمیلی رو ناکام بگذارد. صدام یک جانی است که به هیچ یک از تعهداتی که می کند اعتبار نیست. اینا نشانه قوت و اقتدار امام بزرگواره. در این حال مظلوم بود به خاطر تبلیغات گسترده دشمنان در زمان حیاتش و تا مدتها بعد از رحلتش. دلتنگی‌های امام لابلای سخنان مستحکم و پرصلابت او. منم خسته دارم میشم خدا. من که در اون رژیم سابق هیچ وقت از هیچ چیز خسته نمیشدم. هر چه فشار میوردن من خسته نمیشدم. حالا دارم از خودمون خسته میشم. پیروزی نهایی امام بزرگوار هم مثل امیرالمؤمنین امروز شخصیت امیرالمؤمنین در اوج است و از دشمنان او خبری نیست. پیروزی او در بقای نظام اسلامی، در رشد و پیشرفت نظام اسلامی